my friends. من در این حال دانشجوی فاکولته تکنولوژی کامونیکاسیونی هستم. این سوال از دانشجوی دختری چینی من است و او مسلمان نیست. من متاسفانه با این سوال خودم جواب یافته نتوانستم. سوال چنین است: برای چی خدای ما یعنی الله به ما خودش را نشان نمیدهد مثل خداهای دینهای دیگر؟ مثلا شناس چینی من که به من این سوال را داده بود خصلت‌نامه جسمانی و امکانات‌های خدای خود را خیلی خوب می‌داند. اما برای چی خدای مسلمان ها یعنی الله به ما خودش را نشان نمی‌دهد؟ تشکر. That's the question that one of his non-Muslim friends, she asked him the question. برادر ما با ما سوال شناس دخترش را داد که مسلمان نیست و او شک‌آور شده ایستاده است که از چه سبب خدای مسلمانان الله جسمش را به آدمان نشان نمی‌دهد مثل معبودهای دینهای دیگر که خودشان را نشان می‌دهند. یعنی برای چی ما خدایمان را دیده نمی‌توانیم؟ برای آن که خدای ما خدای حقیقی است. قوه ما و شما برای دیدن او کفایت نیست. او همین قدر بزرگ است. بس خونمان مثال در سوره تا آورده شده است. در آنجا پیغمبر موسی به الله میگوید: ای الله، من چهره تو را دیدن میخواهم. الله میگوید که من عکس خودم را به کوه تصویر میکنم و تو مرا از کوه دیده میتوانی. و الله خودش را به کوه تصویر میکند. موسی علیه السلام باشد به قفا نگاه کرده آن کوه را میبیند و خودش را پرره گم میکند. یا که در سوره اخلاص گفته شده است: Allah the absolute eternal. Lam yalid wa lam yulad. He begets not nor is he begotten. معنی اصلی الله را در آیت یکم و چهارم دیده میتوانیم. الله یکه و یگانه است. او تولد نشده است و تولد نکرده است. او به هیچ کس محتاج نیست و به او هیچ کس برآورد شده نمیتواند. اگر خدا را با یک چیز برآورد کنیم، او خدای حقیقی شده نمیتواند. اگر الله دارای 4 صفت بزرگ باشد، او را حقیقی نامیدن ممکن است. الله یک و یگانه است، به هیچ چیز محتاج نیست و ابدی است، تولد نشده است و تولد نکرده است و به او هیچ کس برابر شده نمیتواند. اگر خدای آنها دارای این 4 صفت نباشد، او را دروغ گفته میتوانیم. Let me ask you a question. اکنون برادر عزیز میخواهم که به شما به یک سوال مراجعت کنم. You can think you can get, brother. برای مسلمان ها جایزه از همه بزرگترین چی بوده میتواند؟ شخصی که سوال داده بود در کجاست؟ برادر میتوانید که از جایتان خیزید. در کجاست؟ Brother, which is the highest reward? گفتم در آنجاست. برادر عزیز، برای مسلمان ها جایزه از همه بهترین چی بوده میتواند؟ Is there anything higher than Jannah? بهشت. بله. آیا از بهشت هم بلندترین جایزه هست؟ نیست. هست؟ کسی هست؟ گفت من شنیدم. از بهشت هم جایزه بلند چیست؟ Is there anything higher than Jannah? چیست برادر عزیز؟ شما هست گفتید. باید به سوال جواب داد. Higher than Jannah, Jannat al-Firdaus, higher than چی از بهشت هم بلندتر است؟ Salala. And the highest is seen the بله، جنت فردوس. we as human beings. از جنت فردوس بلندتر باشد جنت الفردوس اعلی. But when we go to Jannah, از او هم بلندتر باشد امکانات دیدنی الله. only those ما در حالت حاضرمان الله را دیده نمیتوانیم، اما وقتی که به بهشت رویم به ما امکانات پیدا می شود. باز یک چیز، در جنت هم الله را دیده نمیتواند. فقط شخصانی دیده میتوانند که در جنت الفردوس و در جنت الفردوس اعلی هستند. Jannah is a high reward, but not. یعنی شخصانی که درجهشان به درجه پیامبر نزدیک است. It is seeing the face of جنت جایزه بلند است، اما بلندترین نیست. that if they follow, چون که درجه جنت الفردوس و جنت الفردوس اعلی عالی‌تر است. have righteous deed. و از آن هم عالی‌تر باشد امکانات دیده توانستن چهره الله است. Inshallah. But you have to follow the rules of به شناستان فهمانید که اگر روی از روی سوره والعصر عمل کرده آدمان را برای نیک، برای حق و برای صبر دعوت نماید، او میتواند که به جنت درآید. will not
вале агар ӯ аз рӯи дастури китоби Қуръони Карим амал намояд, ӯ метавонад ки ба ҷаннатулфирдавс дохил шавад. аммо то он ҷо ҳар кас рафта наметавонад. танҳо шахсҳое роҳат меёбанд, ки ба ӯ сазовор ҳастанд, яъне шахсое ки дар ин дунё аз имтиҳон хеле хуб гузаштаанд. айнан онҳо ба ҷаннатулфирдавс дохил шуда чеҳраи Худоро дида метавонанд.